35 حقیقت کمتر شناخته شده و خیلی جالب درباره درمندرا. سلام دوستان، به یکی دیگه از ویدیوهای هیجان انگیز دنیای شهرت خوش اومدید. ویدیوی امروز بسیار جالب و جنجالیه. در ویدیوی امروز میخوام حقایقی رو در مورد درمندرا دئول فاش کنم که شاید تا به حال در جایی نشنیده باشید. اول در مورد 35 حقیقت جالب و عجیب که شاید با شنیدن بعضیاشون مات و مبهوت بمونید و اصلا فکرشون نمی کردید براتون صحبت میکنم و در آخر هم میخوام در مورد دعوای همیشگی درمندرا و هما وقتی تازه ازدواج کرده بودن و خیانت جنجالی درمندرا به هما مالینی براتون صحبت کنم که شاید واقعا براتون عجیب و جالب باشه. پس اگه تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید حتما همین الان انجامش بدید و لایک و کامنت هم یادتون نره. بریم تا بقیه ویدیو رو با هم ببینیم. شماره 1. درمندرا در 8 دسامبر 1935 در روستای کوچک دانگن ناصرالا به دنیا آمد. خانواده‌اش کشاورز و معلم بودند و زندگیشون پر از سادگی بود. جالب اینجاست که تا 10 سالگی فقط به زبان پنجابی حرف می‌زد و وقتی بعدها به بمبئی رفت کاملاً کلمات هندی رو اشتباه می‌گفت و همه می‌خندیدن. این ریشه روستایی بعدها بهش کمک کرد نقش مرد آهنین رو با صداقت بیشتری بازی کنه. شماره 2. پدر درمندرا گوویندر سینگ دئول معلم مدرسه بود و اصلا دلش نمیخواست پسرش وارد سینما بشه. اون میگفت بازیگری کار آدمهای بیکار و بیاره. برو درستو بخون و معلم شو. درمندرا برای فرار از این فشار مخفیانه عکساش رو به مجلات میفرستاد و حتی یک بار با پدرش دعوا کرد تا اجازه بده به مسابقه استعدادها بره. شماره 3. در سن 23 سالگی در مسابقه فیلمفیر استعداد جدید شرکت کرد و برنده شد. جایزه‌اش یک موتورسیکلت هندی بود که درمندرا اونو فوری فروخت و با 500 روپیه بلیت قطار به بمبئی رو خرید. این سفر نقطه شروع ماجراجوییش بود، بدون هیچ پشتوانه‌ای، فقط با یک چمدان و رویای بازیگری. شماره 4. اون در تست اولش رد شد به خاطر صورت خشن در سال 1959. اولین تستش برای فیلم راهی با راجندرا کومار بود. کارگردان گفت صورتت زیادی روستایی و خشنه، مناسب نقش‌های مثبت نیست. درمندرا دلش شکست، اما به جای تسلیم هر روز به استودیوها سر می‌زد و نقش‌های کوچیک می‌گرفت. این رد شدن بهش یاد داد که استقامت کنه. شماره 5. اولین فیلمش به نام دل کیرابین بود، اما 4 سال اول فقط نقش‌های فرعی داشت. گاهی فقط یک دیالوگ مثل بابا آب بیار میگفت و تموم. حقوق ماهیانش 200 روپیه بود و برای امرار معاش شبها در رستوران‌ها کار میکرد. این دوره سختی شخصیتش رو قوی کرد و بعدها در مصاحبه‌ها میگفت اون روزها گرسنگی بهترین معلم من بود. شماره 6. قبل از شهرتش در 22 سالگی با همکلاسیش پراکاش کاور ازدواج کرد. عروسیشون در یک معبد روستایی با فقط 300 روپیه برگزار شد، بدون مهمان خاص، فقط خانواده و دوستان محلی. پراکاش زنی خانه‌دار و حمایتگر بود که بعدها مادر 4 بچه شد و همیشه پشت درمندرا ایستاد، حتی در سختی‌های بعدی. شماره 7. اولین پسرش سانی به نام اجایت سینگ دئول در سال 1959 به دنیا آمد. درمندرا اون موقع هنوز ستاره نبود و با حقوق 300 روپیه در یک اتاق کوچک زندگی می‌کردند. سانی رو روی زانوش می‌ذاشت و قصه‌های پنجابی میگفت، اما خودش اعتراف کرد گاهی نون خالی می‌خوردیم. ما پر از عشق بود. شماره 8. در سال 1966 در یک مهمانی صنعت سینما برای اولین بار هما رو دید. درمندرا 31 سالش بود و هما 17 ساله. فقط سلام و احوال پرسی کردن، اما درمندرا بعدها گفت از همون لحظه چشمانش مثل ستاره برق زد. هنوز عشقی در کار نبود، فقط یک جرقه کوچک. شماره 9. اولین بار که نقش قهرمان اکشن واقعی رو گرفت، همه صحنه‌های موتورسواری و مبارزه با اسب رو خودش بدون بدلکار انجام میداد. حتی یک بار اسب رم کرد و بازوش به شدت آسیب دید. این نقش لقب مرد آهنین رو براش ساخت و فروش فیلم 4 کرور روپیه در آن زمان رو براش به ارمغان آورد. شماره 10. عشق واقعی به هما در توم حسین مین جوان در سال 1971 بود که در این فیلم واقعا عاشق هما شد. هر روز برای هما گل رز میفرستاد و روی کاغذهای کوچک شعرهای عاشقانه پنجابی مینوشت، مثل تو میری جان تو میری دنیا. هما اول خندید اما کم کم تسلیم شد. این عشق 5 سال پنهان ماند. شماره 11.
در صحنه بوسه فیلم درمند را به برقچی‌ها 100 روپیه رشوه داده بود تا برق‌ها خاموش باشه و صحنه تکرار بشه. هما اولش خیلی خجالت کشید، اما بعدها میخندید و میگفت اون لحظه عشق واقعی شروع شد. این داستان یکی از رازهای شیرینشونه. شماره 12. برای نقش ویر در فیلم به یاد ماندنی شعله 500,000 روپیه از جیب خودش داد چون میخواست بیشتر کنار هما یا همون بسنتی باشه. فیلم 35 کرور فروخت و 3 سال در سینماها ماند. درمند را بعدها گفت پولم رو برای عشق خرج کردم نسود. شماره 13. هنوز با پراکاش و 4 بچه به نام سانی و بابی و ویجتا و آجیتا زندگی میکرد. هیچ کس در سنت نمیدونست عاشق هماست. حتی همبازیاش فکر میکردن فقط شیمی روی پرده است. درمند را شبها بین 2 دنیا تقسیم میشد و احساس گناه میکرد. شماره 14. بعد از 5 سال دوستی پنهان هما گفت یا با هم ازدواج کن یا تمومش کن. درمند را قبول نکرد که طلاق بگیره چون میترسید بچه‌هاش آسیب ببینن. این دوره پر از نامه‌های عاشقانه و دیدارهای مخفیانه در کافه‌های بمبئی بود. شماره 15. شایعه تغییر دین برای ازدواج در سال 1980 برای ازدواج دوم شایع شد که به اسلام گرویدند و نامها را به دیلاورخان و آیشابی تغییر دادند چون قانون هند اجازه ازدواج دوم نمیداد. درمند را هیچ وقت تایید نکرد، اما بعدها گفت عشق دین نمیشناسه. اما درمند را و هما هیچ وقت به طور واقعی مسلمان نشدند و این فقط یک تغییر ظاهری بود. شماره 16. عروسی مخفیانه‌شون در 2 می 1980 در معبد کوچکی در ایانگودی تامیل نادو فقط با 8 نفر خانواده هما و دوستان نزدیک ازدواج کردند. حلقه ها بسیار ساده بودند و عروس و داماد با ماشین قدیمی رفتند بدون جشن چون میترسند رسانه ها بفهمند. شماره 17. تقسیم هفته بین 2 خانه. بعد از ازدواج هر هفته بین خانه پراکاش و هما تقسیم میشد. 2 شنبه تا 4 شنبه با خانواده اول، 5 شنبه تا 1 شنبه با هما. این روتین 20 سال طول کشید و درمند را میگفت قلبم 2 نیمه داشت اما عشقم 1 پارچه بود. شماره 18. تولد ایشا و وارد شدن شوک شدید به سانی. دختر اول با هما، ایشا دئول، در سال 1981 به دنیا آمد. سانی در اون زمان 22 سالش بود و وقتی فهمید شوکه شد. ماها حرف نمیزد، اما درمند را با گریه و التماس بهش گفت تو همیشه پسر اولمی. شماره 19. بعد از ازدواج با هما شایع شد که با آنیتا راج که 27 سال ازش کوچکتر بود، ستاره زلزالا و کاریشما قدرتکار رابطه عاطفی داشت. شیمی روی پردهشون در 5 فیلم مشکوک بود و درمند را نقش‌ها رو به کارگردان‌ها پیشنهاد میداد. هما عصبانی شد و در این مورد جالب و جنجالی در آخر ویدیو براتون به طور کامل توضیح میدم. شماره 20. دعواهای همیشگی هما و درمند را در اوایل ازدواج بر سر بادیگاردها. درمند را با هما سر استخدام بادیگاردهای مرد در فیلم‌ها دعوا می‌کرد و میگفت چرا مرد؟ زنها امنیت بدن. هما میخندید و میگفت حرفه‌ای، حسود نباش. این دعواها صبح شروع میشد و با بوسه تموم. هما بعدها اعتراف کرد اون حسودیش نشونه عشقش بود. شماره 21. کمک مخفیش به رقیب سرسختش در صنعت بالیوود، راجش کانا. رقیب عاطفی هما وام 10 لاک روپیه داد تا فیلم بسازه بدون اینکه کسی بدونه. بعدها راجش گفت اون نه فقط ستاره بلکه مثل برادرم بود. شماره 22. در سال 2004 سانی رو تشویق کرد تا وارد سیاست بشه و 50 لاک روپیه برای کمپینش داد. خودش هم در سال 2004 از بیکانر به عنوان نماینده BJP انتخاب شد. اولین بار برده آهنین به پارلمان رفت. شماره 23. جدایی طولانی خانواده ها. سالها سانی و بابی با هما و دخترانش هیچ رابطه‌ای نداشتند. حتی در جوایز کنار هم نمی نشستند. ایشا تا 10 سالگی عموهاش رو ندید. این فاصله یکی از دردناکترین بخش‌های زندگی درمندرا بود. شماره 24. درمندرا هیچ وقت رسما از پراکاش طلاق نگرفت و پراکاش تا زمان مرگ درمندرا همسر قانونیش بود. پراکاش همیشه سکوت کرد و گفت من برای بچه‌ها موندم نه انتقام. شماره 25. در سال 1990 فارم 100 هکتاری لوناوالا رو خرید تا جایی باشه که هر 2 خانواده بتونن بدون تنش پیشش بیان. اونجا باربیکیوهای خانوادگی برگزار می‌کرد و میگفت اینجا دیوارها نمی‌جنگن. شماره 27. پیشنهاد نقش به پسرهاش در دهه 1990.
وقتی سنش بالا رفت خودش پیشنهاد داد سانی و بابی نقش اول بگیرن، مثل قدر در سال 1998 که با هم دیگه بازی کردن که این کار پلی شد برای آشتی خانوادگی. شماره 28 عشق جاودان در ایندیان در سال 2001 نقش پیرمردی رو بازی میکرد که هنوز عاشق هماست. صحنه‌های عاشقانه‌شون واقعی بود. درمندرا اشک ریخت و گفت این فیلم داستان خودمونه. شماره 29 اولین اعتراف سانی در سال 2011 که به طور علنی گفت هماجی مادر خواهرامه و ما احترامش رو داریم. این جمله بعد از 30 سال درهای آشتی رو باز کرد و خانواده‌ها اولین عکس گروهیشون رو گرفتن. شماره 30 بیش از 800 شعر عاشقانه برای هما نوشت. از تو میری بارش تا چشمان ستاره های من. هما هنوز دفترچه رو نگه داشته و گاهی در اینستاگرام شخصیش صفحاتی رو به اشتراک میذاره. شماره 31 درمندرا در سن 83 سالگیش در سال 2018 با موتور هارلی دیویدسون در فارمش میچرخید و میگفت قلبم هنوز 30 سالشه. یک بار با سانی مسابقه داد و ازش برد که این نشون دهنده روحیه جوونش بود. شماره 32 آخرین فیلم خانوادگی در سال 2021 به نام یاملا پگلا دیوانا فیرسه با سانی و بابی در صحنه آخر گریه کرد و گفت این خداحافظی از قهرمان بودنه و آخرین فیلم من با پسرام. این فیلم 50 کرور روپیه فروخت. شماره 33 وقتی حالش بد شد هما و پراکاش هر دو کنار تختش بودن. اولین و آخرین بار که این دو زن روبرو شدن. درمندرا دست هر دوشون رو گرفت و زمزمه کرد شما دوتا نیمی از منید. شماره 34 سانی و بابی مراسم رو خصوصی کردند و به هما گفتند بیا، اما بدون رسانه. هما قبول کرد و فقط با دختراش اومد. لحظه‌ای پر از احترام و غم. شماره 35 نامه دستنویسش به بچه‌هاش بعد از مرگش پیدا شد که در اون گفته بود من 2 خونه داشتم اما 1 قلب. هر کدومتون نصف قلب منید. دعا میکنم هیچ وقت با هم دعوا نکنید. چون من برای هر 2 خونه به یک اندازه گریه کردم و خندیدم. این نامه اشک همه رو در آورد. آرزوی آخر برای یکیست در سال 2025 که آخرین فیلمش بود و با آگاستیان ناندا نوه آمیتاب باچان بازی کرده بود و گفت این میراث منه بعد از مرگ. پوستر فیلم با نقل قولش منتشر شد. افسانه ها ملت ها رو بزرگ میکنن و اکرانش حدود 1 ماه دیگه انجام خواهد شد. خب دوستان همونطور که بهتون قول داده بودم در آخر ویدیو در مورد رابطه درمندرا با آنیتا راج براتون صحبت میکنم. جزئیات کمتر شناخته شده و جنجالی. شایعه رابطه عاطفی درمندرا با آنیتا راج یکی از اون داستان‌های پرهیجان بالیووده. هنوز هم بعد از دهه‌ها طرفدارها رو به حرف میاره. این شایعه که عمدتاً حدود 1985 تا 1989 اوج گرفت بعد از ازدواج جنجالی درمندرا با هما مالینی در 1980 شروع شد و نشون دهنده پیچیدگی‌های زندگی شخصی مرد آهنین بالیوود بود. البته هیچ مدرک رسمی یا اعتراف مستقیمی وجود نداره و همه چیز بر اساس شایعه‌های رسانه‌ای، مصاحبه‌های غیر رسمی و خاطرات همکاران صنعت بر اساس گزارش‌های معتبر مثل تایمز آف ایندیا و مانی کنترل. بیایم جزئیات رو قدم به قدم بررسی کنیم. از ریشه شایعه تا پایانش. آنیتا راج دختر بازیگر معروف جگدیش راج که در بیش از 600 فیلم نقش پلیس رو بازی کرد، در دهه 1980 ستاره نوظهوری بود. فیلم‌های معروفی مثل زلزالا در سال 1988، کاریشما قدرتکا در سال 1985 و انسانیت کی دشمن در سال 1986 را داشت و با زیبایی کلاسیک و استعدادش سریع محبوب شد. درمندرا که با هما ازدواج کرده بود و هنوز زندگی دوگانه با پراکاش کور داشت، در حدود 5 فیلم با آنیتا همبازی شد. شیمیشون روی پرده مثل صحنه‌های عاشقانه و اکشن در کاریشما قدرتکا آنقدر قوی بود که رسانه‌ها زمزمه کردند این فقط یک بازی نیست. اختلاف سنیشون هم هیجان رو بیشتر کرد. درمندرا حدود 55 سالش بود و آنیتا فقط 28 سال. دقیقاً 27 سال کوچکتر. جالب اینجاست که درمندرا شخصاً نام آنیتا رو به کارگردان‌ها پیشنهاد میداد و میگفت اون استعداد داره. نقش‌هاش رو بهش بدید. این کار شایعه‌ها رو شعله برتر کرد و برخی منابع مثل ردیت و مصاحبه‌های قدیمی ادعا کردند که درمندرا بیش از حد درگیر شده بود. اوج جنجال دخالت هما مالینی و هشدار مستقیمش بود. هما مالینی که خودش بعد از مبارزه‌های زیاد از جمله تغییر دین به اسلام برای ازدواج با درمندرا با همسرش متحد شده بود، از این شایعه‌ها عمیقاً ناراحت شد. گزارش‌ها میگن
هما که همیشه با وقار و قدرت رفتار میکرد مستقیما با درمندرا روبرو شد و گفت باید از اون دور بشی. قبل از این که این شایعه ها ازدواجمون رو خراب کنن نمیذارم چیزی بینمون بیاد. این هشدار آتشین به قول تایمز آف ایندیا اونقدر جدی بود که درمندرا فوری عقب نشینی کرد. برخی منابع ادعا میکنن آنیتا هم ترسید و رابطه رو تموم کرد چون هما ملکه بالیوود بود و نفوذش زیاد. هما بعدها در مصاحبه‌های غیر مستقیم مثل بیوگرافیش گفت من برای عشقم جنگیدم اما حالا ازش محافظت میکنم. این ماجرا نشون دهنده قدرت هما بود. زنی که از رقصنده به سیاستمدار رسید و هیچ وقت اجازه نداد شایعه ها زندگیش رو کنترل کنه. جالب اینجاست که بعد از این درمندرا و آنیتا دیگه با هم فیلم نساختند و شایعه ها کم کم خاموش شدند. در سال 1986 این شایعه ها کاملا فروکش کرد وقتی آنیتا راج با فیلمساز سونیل هینگورانی تهیه کننده فیلم های اکشن ازدواج کرد. عروسیشون ساده و خصوصی بود و آنیتا از اون به بعد بیشتر روی خانواده و تلویزیون تمرکز کرد. درمندرا هیچ وقت علنا درباره این شایعه حرف نزد. همیشه میگفت عشق واقعی من فقط با هما بود و آنیتا راج در مصاحبه های اخیر در سال 2024 با ایندیا فورام گفت بالیوود پر از شایعه است اما من همیشه روی کارم تمرکز کردم. اون حالا مادر 2 بچه است و گاهی در بعضی از فیلم ها ظاهر میشه. این شایعه یکی از معدود لکه ها روی تصویر مرد آهنین بود. مردی که بیش از 300 فیلم بازی کرد و نماد وفاداری به هما شد اما نشون داد که حتی ستاره ها هم با فشارهای رسانه‌ای دست و پنجه نرم میکنن. بعد از این ماجرا درمندرا بیشتر روی فیلم‌های خانوادگی با سانیا و بابی دیول تمرکز کرد و رابطش با هما قوی‌تر شد. در بالیوود این داستان الهام بخش سریال‌ها و کتاب‌ها شد که به طور غیر مستقیم به بیوگرافی هما اشاره میکنه. بعد از مرگ درمندرا در 24 نوامبر 2025 این شایعه‌ها دوباره زنده شده اما بیشتر طرفدارها گفتن عشقشون واقعی بود. شایعه‌ها در نهایت فراموش شدند. درمندرا و هما با وجود همه طوفان‌ها 45 سال با همدیگه موندند و میراثشون عشق و استقامت. خب دوستان عزیز ممنون که تا اینجا ویدیو منو همراهی کردید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و کامنت بذارید. در آخر دوست دارم بهم بگید که کدوم یکی از فیلم‌های هما و درمندرا رو بیشتر دوست دارید و باهاش خاطره دارید.